Oh, thanks. Thank you. Thanks a lot. How many times you gonna say these? یکی از مشکلاتی که ما تولید کننده محتوا و شمایی که پست میذاریم داریم اینه که وقتی که برامون کامنت میذارن انقدر با thank you و اینجور چیزهایی که توش thank داره جوابشون میدیم که دیگه خسته میشیم و واقعا نمیدونیم چی جایگزینشون بکنیم. سلام، من پویام و امروز اومدم بهتون چند تا معادل برای thank you یاد بدم تا دیگه وقتی میخواین جواب کامنت ها رو بدین گیر نکنین. کلا معادلای thank you به دو دسته تقسیم میشن، اونایی که توی عبارتشون thanks رو دارن و اونایی که ندارن. اونایی که thanks دارن رو که فکر کنم بلد باشین. حالا من یه بار سریع تکرار میکنم که بریم سراغ اصلی‌ها. Thanks a lot, thanks a ton, thanks a million, many thanks, thanks a bunch, I can't thank you enough, and that's it. We're done with thanks. In the other hand, we have number one, I appreciate it. I appreciate it. خیلی ممنونم. خیلی ممنون. It's very kind of you. It's very kind of you. این از مهربونی شماست عزیزم. Number three, I owe you one. I owe you one. یکی طلبت. Number four, یکم دلبرانه طوره و قشنگ مخاطبتون خوشحال میشه. Consider yourself heartily thanked. یه درجه از اون از صمیم قلب ازت ممنونم بالاتره. از این حتما استفاده کنید. Consider yourself heartily thanked. Number 5 یکم رسمی تره و میتونید به غریبه ها ریپلای بزنید. How thoughtful of you. How thoughtful of you. ممنون از درکتون. مرسی از با فهم و شعور بودنتون. How thoughtful of you. Number 6 یکم رسمیه و در این حال صمیمانه. I'll forever be grateful. تا ابد ممنونتم. هوا انقدر خوبه زودتر تموم شه بریم اینجا چند تا عکس بگیریم. Oh, you're an angel. Oh, you're a lifesaver. Oh, you saved my day. به این عبارات من میگم عبارات او دار. چرا؟ چون اولش میگیم Oh, I don't know what to say. Oh, you didn't have to do that. Oh, you're too kind. Oh, you saved my life. And other O's after this. That's it guys. امیدوارم که این کامنت ها به درتون بخوره و از این به بعد به مخاطبینتون و کلا تو پستاتون از این فریز استفاده بکنید. Thanks for watching. I'm Puya and I live English. Peace out. انصافاً بک‌گراند رو حال کردین؟ اگه دوست داشتین بنویسین عجب بک‌گراندی.